وادی سوم، سوهام. در میانه راه پس از طنین خنده‌های نایا و نوازش‌های آب، هوای اطرافم گرم شد. خورشید از دل ابرها بیرون آمد و در آن نور کسی از دور نمایان شد. سوهام، جنگجوی خورشید، قدی افراشته با زرهی از پرتوهای زرد خالص و نگاهی که مثل لبه شمشیر هم می برید و هم شفا می داد. به من نزدیک شد. آرام و بی تردید گفت: ترس را به نام صدا بزن. قد علم کن، نه برای جنگ بلکه برای ایستادن در برابر سایه های خودت. دستانش را روی شانه‌ام گذاشت. گرمایی از درونم برخاست. انگار تمام تکه های ترد و شکسته‌ام داشتند دوباره شکل می گرفتند. گفت: من سوهام هستم و آمدم که به تو یادآوری کنم قدرتت کجاست. در درونت، در ارادت، در تصمیمی که میگیری و قدمی که برمیداری. خورشید پشت سرش بزرگتر از همیشه بود و من حس کردم برای اولین بار نه فقط راه میروم بلکه انتخاب میکنم.